با این شاخص‌های قیمت دلار و این تورم و این گرونی و شما اگه ناامید نباشی یعنی یه چیزی هست، یعنی به یه جایی یا وصلی یا یه جایی کار میلنگه، وگرنه شما به هوش مصنوعی هم همین شاخص‌ها رو بدی بگو این شاخص شما ناامیدی یا امیدوار، و میگه ناامیدم. شما تو کشوری هستی که نفت داری ولی می‌بینی که گاز قطع میشه، معدن گاز دنیا رو داری ولی می‌بینی قطعی گاز داری، بیشترین آب دنیا رو داری می‌بینی قطعی آب داری. اینا معلومه که آدمو ناامید میکنه. جامعه درست کردین که خودی و نخودی کردین، 40 میلیون کارگر داریم، ما رو گذاشتین گوشه رینگ، کلا 10 میلیون دارن لذت میبرن، اونم آقایونی که وصلن، وگرنه ما که نه چیزی میبینیم نه سر سفره‌ایم، حتی اون پسمونده‌های سفره هم نمیذارن ما بخوریم. بعد انتظار دارم ما امیدوارم باشم. من 9 میلیون رو میدم به این آج آقا یه جای من بیاد زندگی کنه، یا به این آقا. من و خانومم دو تایی با هم داریم کار میکنیم، ولی هر سال داره متراژ خونمون کوچیک‌تر میشه، از 80 متری رفتیم تا 70 متری، الان اومدیم تو 60 متری. و این تورم امسال که 200% تورم آقایون میگن 40%، هنوز رو زندگی ما تاثیر نذاشته. من نگران اینم اگه تاثیر بذاره باید تو چند متری زندگی کنم. من پدرم با حقوق کارگری، مادرم هم کار نمیکرد. سال 82 83 یه زمین گرفت، یه خونه ساخت، فقط با حقوق کارگری. ولی من امروز خودم استادکارم، خانومم هم مغازه داره، دو تایی با هم شب و روز داریم کار میکنیم، ولی نمیتونیم اجاره خونمون رو بدیم. حقوق ماهانه ما 9 تومن یه کارگر. شما اگه صبحانه نهار شامتو املت بخوری میشه روزی 300 تومن، میشه ماهی 9 میلیون. پدر کارگر من سال 80 دهه 80 ماهی 500 دلار 600 دلار داشت حقوق میگرفت. امروز من و خانومم دو تایی ماهی 200 دلار در نمیاریم. من چجوری میتونم با این شاخصا زندگی کنم؟ دیگه نمیدونم باید چیکار کنم. یعنی راهو علنا دارن باز میکنن، شما بری دزدی کنی یا دلالی کنی، راه دیگه ای نداری. من واسه 50 میلیون وام باید التماس کنم با بهره 24%، با بهره 24% تو حکومت جمهوری اسلامی.